در دل باستان جایی که انسانها با آسمانها و زمین در نبرد بودند و در دنیای خرافات و جادو موجوداتی بودند که نه از جنس انسان بلکه از جنس ترس و مرگ بودند. یکی از این موجودات که در دل اساطیر میان رودانی جای دارد لاماشتوست، دختر آنو، خدای آسمان، یک دیو زنانه که نه تنها از جنبه‌های شر و سیاهی بهره می برد بلکه نماد وحشت و تهدیدهای زندگی به شمار می رفت. چگونه ممکن است خدایان آسمان در میان قدرت‌های بزرگ و بیپایان یک دختر شرور و ویرانگر به دنیا آورند؟ امروز با هم به دنیای لاماشتو سفر می‌کنیم تا رازهای او، ویرانگری‌هایش و همچنین جایگاه پیچیده‌اش در اسطوره‌ها را بشکافیم. پس با ما همراه شوید در این سفر به دل تاریخ و اسطوره شناسی. لاماشتو یکی از خوف‌انگیزترین و اسرارآمیزترین الهه‌ها یا دیوهای مؤنث در اسطوره شناسی میان رودان یا بین النهرین است. در متون اکدی و سومری او را با عنوان دختر آنو، خدای آسمان، معرفی می‌کنند و این ارتباط الهی با آنو جایگاه او را بسیار خاص و ترسناک می‌سازد. اگرچه دختر یکی از خدایان بزرگ است، اما برخلاف اکثر الهه‌ها نه محافظ است و نه بخشنده، بلکه تجسم بیرحمی و مرگ برای نوزادان، مادران و زنان باردار محسوب می شود. لاماشتو واژه‌ای است به زبان اکدی. در زبان سومری او را گاه با نام‌های مشابهی مانند دیمه یاد کردند. القابی چون مادر مرگ، دختر آسمان، بهریمن زاینده مرگ به او داده شده است. لاماشتو دختر خدای آسمان آنوست. این پیوند با موجود الهی باعث شده که او از کنترل و فرمان سایر خدایان حتی ایزد درمانگرها خارج باشد. برخلاف بسیاری از دیوان و ارواح شرور که توسط خدایان بالادست رام می شوند، لاماشتو اراده‌ای مستقل دارد و طبیعت شرور او ریشه در سرشت الهی اما منحرف شده اش دارد. در لوح‌ها و نقش‌های باستانی لاماشتو معمولاً با ظاهری ترکیبی و هیبریدی نمایش داده می شود. بدن زن، پنجه شیر یا سگ به جای دست، ناخن‌های تیز و خونریز، شیر می نوشد از سینه خوک یا سگ. معمولاً سوار بر قایق و شناور بر رودخانه‌های عالم مردگان دیده می شود. اغلب همراه دو شیر یا سگ در طرفین او نقش بسته است. لاماشتو بزرگترین تهدید برای نوزادان تازه متولد شده و مادران باردار بود. مردم باستان باور داشتند که اگر نوزادی بیدلیل می‌مرد یا زنی باردار دچار سقط یا تب می‌شد، روح لاماشتو مسئول آن است. از جمله اقدامات او ورود به خانه‌ها و ربودن نوزادان از آغوش مادران، مکیدن خون مادر و کودک، ایجاد کابوس در زنان باردار و گسترش بیماری، بیخوابی و حتی جنون در زنان است. برای دفع لاماشتو آیین‌ها و طلسم‌های ویژه‌ای طراحی شده بود. یکی از شناخته شده ترین راه‌های مقابله با او استفاده از دیو دیگری به نام پازوزو بود. هرچند پازوزو نیز موجود اهریمنی بود، اما در نبرد با لاماشتو نقش محافظ را ایفا می کرد. مجسمه ها و طلسم های پازوزو را در اتاق نوزاد آویزان می کردند تا لاماشتو را بترساند و دور کند. در متون جادویی گاه لاماشتو را با آیین‌های پیچیده احضار کرده و سپس با ذکر اسماء مقدس یا قربانی او را مجبور به عقب نشینی می کردند. نمونه از طلسم دفع لاماشتو از متون اکدی این گونه است: ای لاماشتو دختر آنو، تو که در تاریکی زاده شده ای، به نام بزرگ پازوزو تو را فرمان می دهم. به کوه بازگرد، به رود بازگرد و به ظلمت بازگرد.
اگر بخواهیم جایگاه فرهنگی و روانکاوانه لاماشتو را جستجو کنیم، لاماشتو تجسم هراس کهن زنان از بارداری و زایمان است. زمانهایی که مرز میان زندگی و مرگ بسیار نازک است. در فرهنگی که علوم پزشکی پیشرفتی نداشت، این دیو نماینده نیروهای ناشناخته و تهدید کننده زندگی انسانی بود. حضور مکرر او در طلسم‌ها و لوح‌های بین النهرینی نشان از اضطراب دائمی جامعه نسبت به سلامت نوزادان و مادران بود. سوال پیش می آید: چرا باید آنو خدای آسمان چنین دختر مهیبی به نام لاماشتو داشته باشد؟ این سوال به عمق مفاهیم اسطوره‌شناسی، روانشناسی و حتی ساختار جامعه باستانی میانرودان باز می گردد. در اسطوره‌های میانرودان بیشتر خدایان با موجودات روحانی ویژگی‌های متضادی دارند. در حالی که بسیاری از خدایان بر خصایص خیر و حمایتگر تاکید دارند، برخی نیز ویژگی‌های شر و نابودی را به تصویر می‌کشند. لاماشتو به عنوان دختر آنو یا خدای آسمان همواره در تضاد با دیگر الهه‌های حمایتگر و سازنده قرار دارد. او نه تنها نماد ترس و مرگ است، بلکه تجسم آن ویژگی‌های تاریک و ویرانگر است که در ذات هر چیزی نهفته است و همچنین باعث می شود که موجودی مانند آنو که نماینده آسمان و نظم کیهانی است چنین دختری داشته باشد. نظم و آشوب دو نیروی مخالف و مکمل در اسطوره‌شناسی هستند. وجود لاماشتو به عنوان موجودی شرور به حفظ توازن در کیهان کمک می کند. بدون نیروهای شر، نظم و خیر معنایی ندارند. در جوامع باستانی به ویژه در میانرودان، تولد مرگ از جمله بزرگترین و پیچیده ترین مفاهیم بودند. لاماشتو با ویژگی‌های ترسناک خود نماینده تهدیدی بود که همواره در حاشیه زندگی انسان‌ها و زنان باردار وجود داشت. لاماشتو به نوعی خطر بارداری، سقط جنین و مرگ نوزاد را تجسم می‌کند. او در واقع نمادی است از مرگ که از نظر روانشناختی با ترس از گذراندن مرزهای حیات و مرگ در ارتباط است. حال آنکه در اسطوره‌ها الهه‌هایی مانند ایشتار یا نانا را داریم که مهربان و حمایتگرند، لاماشتو در دل همین اسطوره‌ها برای یادآوری این نکته است که خطرات و تهدیدات همواره در زندگی بشر وجود دارد. حال باید پرسید چرا چنین ویژگی‌هایی برای دختر آنو متصور شدند؟ آنو خداوند آسمان و خالق نظم جهان در اسطوره‌شناسی سومری و اکدی به عنوان خدای بزرگ و قدرتمند شناخته می شود. او همه چیز را می سازد و کنترل می کند. اما در کنار این نیروهای سازنده نیاز به تمثیل‌هایی از ویرانی و کفر نیز دارد. در اسطوره‌های باستانی خدایی مانند آنو نمی تواند تنها خیر و نظم را بر جهان حاکم کند، بلکه برای اینکه این نظم برقرار باشد باید از موجوداتی همچون لاماشتو که نماد ویرانی و نابودی هستند نیز بهره ببرد. از این منظر لاماشتو به عنوان دختر آنو نماینگر جنبه تاریک قدرت خداوند است، جنبه‌ای که برای توازن جهان ضروری است. روانشناسی انسان‌های باستانی نیز در شکل‌گیری این اسطوره‌ها بی تأثیر نبود.
در دنیای باستان نگرانی‌های روانی و اجتماعی همچون ترس از مرگ زود هنگام، ترس از سقط جنین و مقابله با مصائب طبیعی مسائلی بودند که در جوامع باستانی بسیار ملموس و واقعی به نظر می رسیدند. لاماشتو نه تنها نماینده ترس‌های جهانی بود، بلکه در دنیای اساطیر نیز فردی است که می توانست نشان دهنده نیروهای کاهنده و مرگبار طبیعت است. لاماشتو نمادی از قدرت شرور مؤنث است که در قالب یک دیو زنانه ظاهر می شود. وجود او در اسطوره‌ها به این معناست که در جهان الهی اسطوره‌ای نیروی زنانه نه تنها نماد زندگی نیست، بلکه می‌تواند نماد مرگ و ویرانی نیز باشد. در حقیقت بسیاری از دیوهای زنانه در اسطوره‌های قدیمی معمولاً شخصیت‌هایی دارند که در تقابل با الهه‌های مادری قرار می‌گیرند. لاماشتو در اسطوره شناسی میان رودان شخصیتی منحصر به فرد است. اما همانندهایی با دیگر موجودات شیطانی یا اهریمنی در فرهنگ‌های مختلف وجود دارد. در اینجا میتوان شباهت‌هایی بین لاماشتو و دیگر شخصیت‌های اسطوره‌ای و مذهبی جستجو کرد. لاماشتو و لیلیت یکی از مشهورترین موجودات مشابه با لاماشتو در اسطوره شناسی یهودی و کتب باستانی لیلیت است. هر دو دیوهای زنانه‌ای هستند که به عنوان تهدیدهایی برای نوزادان و مادران شناخته می‌شوند. لاماشتو و لیلیت هر دو در متون مختلف با ترس از سقط جنین و مرگ نوزادان مرتبط هستند. لیلیت در متون عبری به عنوان موجودی شرور شناخته می شود که به طور خاص تهدیدی برای زنان باردار و نوزادان است. مشابه لاماشتو در اسطوره‌های میان رودانی. از منظر تفاوت‌ها باید گفت در حالی که لاماشتو در متون بین النهرین بیشتر به عنوان یک دیو به طور خاص به منظور نابودی شناخته می شود، لیلیت در اسطوره‌های یهودی نقش پیچیده تری دارد که بیشتر به عنوان موجودی آزاد و مستقل با ویژگی‌های جنسی و شیطانی شناخته می شود. لاماشتو و هیکا در اسطوره شناسی یونانی الهی است که به عنوان نماینده سحر و جادو، مرگ و دنیای زیرین شناخته می شود. هر دو شخصیت‌های مرتبط با مرگ، سحر و جادو هستند و در فرهنگ‌های خود نقش‌های تهدیدآمیز و خطرناکی دارند. هیکا مانند لاماشتو قدرت‌های جادویی زیادی دارد و توانایی‌هایی در کنترل روح‌ها و ارواح مردگان را دارد. در حالی که لاماشتو بیشتر در اسطوره‌های میان رودان به عنوان یک موجود اهریمنی و ویرانگر ظاهر می شود، هیکا در یونان بیشتر به عنوان یک الهه مافی و نماینده جادو برای کنترل نیروهای طبیعی شناخته می شود. لاماشتو و هادس خدای جهان زیرین در اسطوره شناسی یونانی گاهی با برخی ویژگی‌های لاماشتو قابل مقایسه است، به ویژه در ارتباط با مرگ و جهان زیرین. هر دو با مرگ و جهان مردگان در ارتباط هستند و به نوعی تهدیدهایی برای زندگی به شمار می روند. در حالی که هادس بیشتر خدای حاکم بر دنیای زیرین است و کنترل بر ارواح مردگان دارد، لاماشتو به طور خاص در نقش دیو زنانه‌ای که تهدیدی برای زایمان و نوزادان است ظاهر می شود. لاماشتو و دیگر دیوهای زنانه در اساطیر خاورمیانه. در بسیاری از اسطوره‌های خاورمیانه‌ای موجودات دیوگونه‌ای با ویژگی‌های مشابه لاماشتو وجود دارند که نقش‌های مشابه ایفا می‌کنند. به عنوان مثال آرخات در اساطیر میان رودانی که به عنوان یک دیو زنانه شناخته می‌شود که برای نوزادان و زنان باردار تهدید است. ویژگی‌های مشابهی با لاماشتو دارند. اما آرخات و دیگر دیوهای زنانه معمولاً در کنار لاماشتو کارکردهای جادویی جنسی دارند و بیشتر در متون جادویی به عنوان تهدید برای زندگی بشر شناخته می شوند. لاماشتو و بابا یاگا یکی از شخصیت‌های مشهور اسطوره شناسی اسلاو است که شبیه به لاماشتو موجودی با ویژگی‌های زنانه و ترسناک است.
هر دو به عنوان شخصیت‌های شیطانی و ترسناک که در اساطیر خود نقش‌های تهدیدآمیز دارند ظاهر می‌شوند. بابا یگا و لاماشتو هر دو در بسیاری از داستان‌ها نقش‌های جادویی و تاریک ایفا می‌کنند و معمولاً تهدیدی برای کودکان و مادران به شمار می‌آیند. بابا یاگا معمولاً در داستان‌های افسانه‌ای روسی به عنوان یک موجودی آشنا و نماینده قدرت طبیعت و آگاهی است که نه تنها بد است بلکه می‌تواند کمک کننده نیز دیده شود، در حالی که لاماشتو یک دیو خالص با ویژگی‌های کاملاً منفی است. لاماشتو در اسطوره شناسی میانرودان شخصیتی منحصر به فرد است که جنبه‌های منفی زنانه مرگ و نابودی را تجسم می‌کند. او با شخصیت‌های مشابه در دیگر اساطیر از جمله لیلیت، هیکا و آرخاد مقایسه می‌شود، اما ویژگی‌ها و کارکردهای خاص خود را دارد که او را به موجودی بی‌نظیر در اسطوره شناسی باستان تبدیل می‌کند. خب عزیزان، امیدوارم که از مبحث لاماشتو خوشتون اومده باشه، ازش بهره برده باشید و با این شخصیت اسطوره‌ای در میانرودان آشنا شده باشید. چنانچه از این دست از مباحث خوشتون اومد، با عضویت در کانال کاریز، گذاشتن کامنت های فارسی و انگلیسی و معرفی کردن این کانال به دیگر دوستان و عزیزانتون از این حرکت فرهنگی حمایت و همراهی بفرمایید. درود بر شما خوبان و همراهان.